درباره حضرت علی رضی الله عنه هم مخالف و هم موافق مبالغه کردن و اینو بدونیم که حضرت علی رضی الله عنه مقوله‌ای دارن که میفرمایند 2 کس به سبب من هلاک میشود. این مقوله خودشه. 2 کس به سبب من هلاک میشود، کسی که مبالغه در حب من بکنه و کسی که مبالغه در بغض من بکنه. اینو مد نظر داشته باشید. هر کسی رو جایگاهی بهش بدیم که خدا بهش داده، نه کم بکنیم نه زیاد بکنه. جایگاه پدر را نباید به مادر داد، مادر غیر از پدر است. جایگاه معلم را نباید به پدر و مادر و دوست داد، جایگاه معلم جایگاه دیگر است. جایگاه نبی را نباید به معلم داد، چون رسول الله صلی الله علیه وسلم جایگاه دیگر دارد. جایگاه نبی را نباید به خلفا داد. انبیا معصومن، خلفا معصوم نیستن. نباید ائمه و خلفا را معصوم بدانیم. این جابجا کردن جایگاه هاست، خطرناکه. جای عبد نباید، جای رب نباید به عبد داد. نباید اونقدر قدسیت به عبد بدهیم که این عبد بشود خودش یک خدایی. خیلی از عزیزان میان دست میگیرن، محبت دارن، علماشون رو دوست دارن، رهبران دینیشون رو دوست دارن، ولی این دوستی حدی داره، نباید خم بشن. ما و امثال ما نباید اجازه بدن که خم بشن، دستانشون رو ببوسن. غافلگیرانه باشه ما مقصر نیستیم، ولی اگر تو دلمون این بیاد که مردم باید خم بشن دستمون ببوسن، این که مردم هدایت بشن این تاجیست بر سر ما و امثال ما. خیلی از خم شدن و دست بوسیدن اصلا قابل مقایسه نیست. اگر بگم بهتره پس دست بوسیدن هم بد نیست. هدف تبلیغ علما اینه که رابطه عبد و رب رو با همدیگه تقویت بکنن. اگر عالمی آمد که رابطه عباد الله رو با خودش تقویت بکنه، این خودش یک خدا جا زده و این خیلی خطرناکه. در یک جمله خداوند گفته وظیفه پیامبران اینه که به مردم بگن انا اعبد الله و اجتنب الطاغوت. خدا را بپرستی و بت و طاغوت رو نپرستید. حالا چطوری من خودم یه طاغوت شدم؟ اگر میخوایم همدیگر رو دوست بداریم، محبت بکنیم، اونطوری که خدا و رسول خدا گفته محبت بکنیم. با بندگان خدا راحت باشیم، ما هم یکی از اونا باشیم، اونا هم با ما راحت باشن، تو جمعشون باشیم، خودمون اونها رو از اونها جدا ندونیم. این شخصیت ها همه یک رنگ بودن. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم که اشرف مخلوقات و اشرف انسان ها و اشرف رسول بود و اشرف اولوالعزم من الرسل بود، اگر کسی از بیرون می آمد اونو نمیشناخت، شناخت قبلی یا مواصفاتشو نشنیده بود، سوال میکرد کدوم یکی از شما محمده؟ عبدالرحمن ابن عوف وقتی بین بردگانش و غلامانش می نشست، اون میلیونر صحابه کسی تشخیص نمیداد کدوم یکی عبدالرحمن کدوم یکی غلامشه. امروز هر کسی برای خودش یه لباس جداگانه درست کرده. یه جست خاصی رو حساب خدا و دین خدا بر مردم سواره.
حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند 2 کس به سبب من هلاک میشوند. یکی کسی که اعتقاد الوهیت در من داشته باشه، یعنی مبالغه در حب من که جایگاه منو ببره بالا و اعتقاد داشته باشه که جزئی از الوهیت در من وجود داره، یا همین اعتقادی که حضرت علی معصومه. من در یه سمیناری در تهران شرکت کرده بودم با حضور رئیس جمهور خاتمی، رئیس مجلس، در روز تولد حضرت علی بود. NGO ها رو دعوت کرده بودن از کل کشور و خیرین مدرسه ساز کشور. مجری اونجا بود، خیلی مبالغه میکرد، به جای رسید که گفت علی هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. چیزی نمانده بود که بگه و هو علی کل شیء قدیر. هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. فقط 2 کلمه دیگه مونده و هو علی کل شیء قدیر. بعد میگفت قسیم الجنة و النار، بهشت و دوزخ هم خودش تقسیم میکنه. علی اول است که قبل از او کسی نیست و علی آخر است که بعد از او کسی نیست و علی ظاهر است که آشکارتر از او کسی نیست و علی باطن است که ماورای او کسی نیست. این 4 تا وصف خدا در قرآنه. یعنی قبل از علی الله نبوده. بعضی موقع آدم توی جایگاه های چیزایی رو میشنوه که حیرتش یا انسان رو به حیرت در میاره. در جمع انسان های باسواد علی میگه که 2 کس به سبب من هلاک میشوند، کسی که مبالغه در حب من بکند و کسی که مبالغه در بغض من و کراهیت من بکند. علی اللهی داریم، خوارج هم داریم، اباضی ها و خوارج که جزو شیعیان علی بودن، بعد برش خارج شدن، بعد شدن خوارج. از مریداش بودن، بعد شدن بر علیهش و اسمشو کف پاشون می نویسن. و بعد حضرت علی رو به شهادت رسوندن. ابن ملجم مرادی.